بسم الله الرحمن الرحیم. درس امروزی ما در مورد دیتا تایپ ها است که امروز مفصل سر دیتا تایپ صحبت میکنیم که دیتا تایپ چی است و معرفی میکنیم دیتا تایپ هایی که در C++ استفاده میشه. و روز قبلی ما خواندیم که وریبل چی است، چگونه ما میتونیم یک وریبل اینیشالایز کنیم، چگونه ما میتونیم یک وریبل دیکلیریشن کنیم که اونجا وریبل ما معرفی میکرده و همچنان برش قیمت هم میدادیم. پس زمانی که ما یک وریبل معرفی میکنیم که قیمت به خود ذخیره کنه در حافظه کامپیوتر و ما بتانیم دوباره امی قیمت به سادگی بتانیم که به دسترس خود قرار بتیم، ما نیاز داریم وریبل نام بتیم و وریبل قیمت را که من برش پاس میکنم من نیاز دارم اینمی قیمت پیش از پیش مشخص بسازم که من ولیوی که به خودت پاس میکنم او آیا اعداد ثابت است، اعداد اشاریه دار است، کرکتر است یا ای که نام است، چی است من پاس میکنم او رو باید از من مشخص برش بسازم که ما در جمله بولین داریم که ترو فالز تنها به خود میگیره قیمت صحیح و غلط که صحیحش یک است و غلطش صفر است که او را ترو فالز می نامن و کرکتر است که یک کرکتر فقط به خود ذخیره میکنه. اعداد انتیجر است که ما بر اعداد استفاده میشه، اعداد ثابت اشاریه دار نیست و اشاریه بر خاطر اشاریه دار ما نیاز داریم که فلات معرفی کنیم. فلات هم به دو نوع است که یکی فلات است که اشاریه دار کوچک است و دبل است که اشاریه دار بزرگ است یا سایزش مختلف است که یکیش سایز کوچک اشاریه دار به خود ذخیره میکنه و اگر ما نیاز داریم که قیمت بزرگتر را به این ذخیره کنیم ما نیاز داریم که دبل انتخاب کنیم دیتا تایپش. و دیگه وایت چار است که وایت کرکتر است که ما میتونیم که امی سپیسش بیشتر است، 4 است. این میایم برای عملی کار میکنیم. مثلا سابق میخواستیم که یک وریبل مشخص بسازیم یا ای که وریبل کرییت کنیم، پس ما میامده میگفتیم انتیجر a یا ای که انتیجر نم یک قیمتش چند است؟ میگم قیمتش 10 است و میخواستم ایره پس برای اسکرین پرنت کنم. برای اسکرین کانسول اوت میتونم برش و برای کانسول اوت نشته میکنم چی را برای ما پرنت کو در روی اسکرین. میگم اول یک مسیج پرنت کو، بگو the number of num1 is، باز اینجا دبل بریکت های کانسول اوت باز میکنیم و برش وریبل یک پاس میکنیم که وریبل نم یک بود که دیتا تایپش انتیجر بود که اعداد ثابت. پس من ایره رن میکنم. زمانی که من ایره رن کردم 10 برای اسکرین بر ما پرنت شد. the number of نم یک is 10. اگر من بخوایم که اینمی قیمت اشاره دار پاس شد پس من میگم فلات نم 2. نمیتونم که چندین وریبل به یک نام سیف کنم، پس من نامایشان تفاوت باید در نامش ایجاد کنیم، یک تفاوت داشته باشه و میگم نم دوی ما 12.2 باشه قیمتش و اینجا میایم میگم که سی اوت کپی میکنم و اینجا دوباره پیست میکنم. میگم the number of num2 is وریبل نم2 را اینجا کال میکنم. پس رن میکنم. ایره زمانی که رن کردم اینه 12.2 پرنت شد. چرا در یک سطر پرنت شد؟ من چون اینجا انلاین استفاده نکردیم پس یا در یک لاین بر ما پرنت شد. اینجا میگم انلاین هم ایجاد کو بر ما که در سطر جداگانه بره آنه در سطر دوم آمد و دیگه دبل داریم. دبل باشه نم 3 که اعداد اشاره دار بزرگ میتونیم به این پاس کنیم. خب ما قیمت بس از برش و متوجه باشین که انتیجر هم شارت و لانگ داره که انتیجر سایز کوچک است، سایز بزرگ است. انتیجر شارت فرض مثال ما میتونیم انتیجر شارت برای ایج استفاده کنیم. مثلا یک کس تا فعلا ما ندیدیم که از 120 سال زیاد عمر کرده باشه، پس ما در ایج وریبل ایج ما انتیجر شارت انتخاب میکنیم تا که
حافظه زیاد کامپیوتر ما به خرج نره. پس ما اینتیجر شارت و اینتیجر لانگ هم داریم. اگر قیمت زیاد بزرگ برش پاس میکنیم اینتیجر لانگ معرفی میکنیم دیتا تایپش و اینتیجر لانگ مثلا میشه که سلری بگویم ولیش حالا فعلا پاس نمیکنم. و دیگه استرینگ داریم. اگر من بخواسته باشم یک نام اسش کوچک باید باشه، یک نام یا یک آدرس رو سیف کنم، پس من استرینگ میگیرم. استرینگ چی؟ نیم باشه و در اینجا قیمت برش پاس میکنم، میگم احمد پاس شد. و دیگه داریم کرکتر 4 معرفیش میکنم، میگم که کرکتر ما چی باشه، میگم روم نمبر باشه، روم اندرسکور نمبر. ایره میخوایم برش قیمت پاس کنم، قیمت از این چی باشه، میگم که روم ای باشه برش، درست است. یا روم کتگوری میشه که بگیریم نام وریبلشه. خب بینی را کلش میخوایم که بروی اسکرین بر ما پرنت کنم. انلاین ایجاد میکنم که در سطر جداگانه بیه و در یک سطر برم نبیه. پس ما ایره کود کاپی میکنم، سی اوتا کانسل اوتا دوباره اینجا پیست میکنم و میگم که the value of age is اینجا میگم که age برای ما پرنت کنه، وریبلی که به نام age است. و در اینجا باز میگم کانسل اوت که کرد برای ما میگم the value of double is خب نمسه رو برای ما پرنت کو و اینجا یک انلاین ایجاد کو برای ما. انلاین هم ایجاد کرد و میگم که سی اوت کو برای ما. چی رو سی اوت کو؟ میگم که your name is اینجا باز دبل کنم، میگم name is name که وریبلی که به نام نیم است رو برای ما پرنت کنه. و در ضمن میگم که سی اوت کو برای ما، میگم که your room category is room underscore number. خب این رو میم رن میکنم ببینیم. بله دبل دیدین که بر ما پرنت کرد، اعداد بزرگتر بر ما پرنت کرد، از اشاریه داره و فلوت که هسته که یک خانه اشاریه گرفته بر ما پرنت کرده و اعداد ثابت 10 ایجکس رو 20 پرنت کرده. the value of double هم پاس کرده بر ما و string هم تایپ که ما احمد نامش هم داده بودیم دیتا تایپ استرینگ بر ما پرنت کرده و کاتگوری هم که هست your room category is A بر ما پرنت کرده. پس ما میخوایم که در جریان برنامه که من نوشته کردم در خود پروگرام را که من رن میکنم بر ما اتومات بگویه که کدام دیتا تایپ چقدر سایز داره. پس ما به اینجا نیاز دارم که یا کلش پاک کنم، وریبل را کلش پاک میکنم و اینجا میگم سی اوت کو برای ما. سی اوت کو میگم size of character. زمانی که کرکتر را میگم که دیتا تایپ ما داریم، این سایزش برای ما بگو که چقدر استک. اینجا سایزهای کلش میخوایم که پرنت کنم سایز of character و یک انلاین استفاده میکنم که به سطر جداگانه بره. باز میگم سی اوت کو. چی رو سی اوت کو برای ما؟ میگم size of integer short integer long integer کلش معرفی میکنم. size of integer ساده یعنی میگم
size of int باز اند لاین استفاده میکنم به سطح جداگانه برای باز میگم سی اوت کو برای ما نشته کو size of long integer یک فاصله ایجاد کو دبل دات باز میگم size of long integer و این لاین که به سطر جداگانه بره و اینجا باز برش میگم سی اوت کو بره ما نشته کو size of short integer size of short integer and line سی اوت کو برم میگم که شورت انتیجر هم شد بله آن میگم ایناله برای ما size of دبل برای ما بگه دبل size of اینجا دبل برش میگم and line ایجاد کنه برای ما و بعد سطر جداگانه اینجا برای ما بگویه که size of float از فلوت برای ما نشان بده که چقدر سایز به خود میتونه ذخیره کنه فلات و اند لاین ایجاد میکنم و در آخر میگم که سی اوت کنه یک چیز از بیشتر فراموش ما شد که سایز آف واید چار داریم که ایره اندرسکور تی اما تو که دبل و فلات هسته که اما تو واید کرکتر هم هست که به خود میتونن که چون کرکتر یک قیمت به خود ذخیره میکنه این میتونه که بیشتر از یک کرکتر به خود ذخیره کنه y4 underscore t کیوردش w4 underscore t است و end line میکنیم بین را من کلش رن میکنم فعلا ببینیم که آیا می قیمت برای ما اتومات نشان میده که کدام دیتا تایپ چقدر قیمت به خود میتونه ذخیره کنه پس رن میکنیم بله زمانی که رن کردیم میگه سایز کرکتر یک است انتیجر 4 استک لانگ انتیجر 4 است و شورت انتیجر 2 استک دبل که استک 8 است و فلات که است 4 است و واید 4 که است 2 استک خب اینجا یک دیتا تایپ دیگه هم فراموش ما شد میشه که بولین نکردیم معرفی میگم که size of boolean size of boolean برای ما بگه بولین گفتم قیمت true false میگیره و size of داخل برکت بول نشته میکنم و end line ایجاد میکنم و ایره رن میکنم بله بولین یک سایزش یک است و اگر بخوایم که یک وریبل بولین معرفی کنم چطور معرفی میکنم بولین تنها که است یک قیمت به خود میگیره که او هم ترو فالز است مثلا میگم بول A باشه قیمت از این چی باشه ترو باشه و دسی اوت از کلش کرده پیشتر برای ما چی پرنت شوه میگم A پرنت شوه پس میره رن میکنم بله یک لحظه که اینجا انلاین استفاده نکردیم انلاین باز یک سی اوت کو چی رو سی اوت کو
انلاین، دو دانه انلاین که ایجاد شد. ترو زمانی که من بولیان معرفی کردم یک دیتا تایپ و قیمتش ترو گرفتم یک نشان میده و ایره اگر من فالز انتخاب کنم ایره صفر نشان میده. پس میایم قیمت زیر تغییر میتم، میگم فالز بگی. زمانی که ایره رن میکنم قیمتش صفر میشه. پس چی بود درس دیتا تایپ و بر ادامه درس ها میتونین که ویدیوهای دیگر رو تعقیب کنین و سابسکرایب کردن از یادتان نرد. سپاس از شما.